به ادامه درس ها ما تب هوم را خواندیم این قسمت ها را. ما آمدیم در تب فایل. در تب فایل چند گزینه است که ما بخش انفویش بخش پسورد اینا را یک مقدارش کار شده و فقط بخش چک اینا مانده و منیج داکومنت مانده. این گزینه را بعداً کار نیم. این دو گزینه اینجا مانده. سیست شما فقط این شارتکت هایی که در لیست پایین است اینا را سریع کار کنید، بعداً این گزینه انفو یا معلومات را کار نیم. فقط شارتکت نیو که است، نیو داکومنت، اینی نمونه های داکومنت های است که قبلا دیزاین شده در مایکروسافت ورد. هر کدام از یک ریپورت است، یک نمونه ریپورت است، یک نمونه تایملس ریپورت است، یک ورد 2003 است، نمونه‌اش ورد 2010 است. شما اینا نمونه های کاریه که خود مایکروسافت ورد پیشنهاد کردن. زمانی که شما آفیس تان را آپدیت کنید، این آپدیت ها جدید میشه. این هر کدام از اینا است. اگر بلانک داکومنت بگید، بلانک داکومنت یک صفحه خالی. یاد بگیرید در صفحه ورد همیشه یک صفحه خالی به نام داکومنت میگه. نامش چیه؟ داکومنت. در پاورپوینت پرزنتیشن باز در اکسل شیت به نام شیت SHEET. ولی در ورد داکومنت یا سند. داکومنت یعنی سند. یک سند است. ولی صفحه خالیش داکومنت است، نامش هم است. در غیر از او که شما سیو کردین میگین my note, my book. شما میتونید جایگزینی کنید. خب شارتکت نیو که از کنترل ان است. اون ان که گفته نیو معنیش هم است. ما اگر میخوایم اندمی صفحه جدید باز کنم، ما مجبور هستم کنترل ان بگویم از کیبورد. این کنترل ان گفتم این صفحه داکومنت 2 است. داکومنت 1 و بعدیش بود. داکومنت 1 ایش است. دیدین؟ داکومنت 1 آلت تب شما سعی کنید داکومنت 2 است. این فعلا ذخیره نشده. اینال شارتکتی برای ذخیره چی است که بعد از او آمده اینجا آمده کنترل اس است. ما میخوایم این داکومنت 2 ما ذخیره شود. کنترل چی میکنین؟ اس. کنترل اس از کیبورد. این میگه سیو کو در کجا فایل ذخیره شود. سیو از براوز میگیم براوز روی صفحه دسکتاپ. در کجا؟ صفحه دسکتاپ. اما داکومنت 2 نباشد، ما میگیم از دل خود میگیم کامپیوتر آفیس. کامپیوتر آفیس اینی یک نام است. کامپیوتر آفیس گفتیم. شما سعی کنید این هر کدام از لیست را به نام اکستنشن میگه. چی میگه؟ اکستنشن فایل یعنی پسوند فایل. پسوند فایل فرق داره. خب شما اگر اتوماتیک ورد باشد و نه دات نقطه docx که به نام دات داکس یاد میشه. نه داکس همون داکومنت منظورشه. داکومنت سند. این اتوماتیک خودش رو میگیره. خب لازم نیست شما رو بیاین از اینجا انتخاب کن. خودش میگیره. فقط شما سیو بگین. همینجا که نامش را تعریف کردین باز بگین سیو. در کجا ذخیره شوه انزی لیست انتخاب کن. خب اینال ما نوت گرفتم آفیس نامش است. کامپیوتر آفیس سیر سیو میگیم. این ذخیره شد. فعلا اون نامش چنج شد. نه خب یک نفر میگه اما آفیس نباشه او کامپیوتر آفیس نباشه، یک نام دیگه باشه. مثلی باشد که کامپیوتر لب باشد. کامپیوتر لب باشد. شما چیکار نید؟ سیو اس نید. سیو اس یک کیبورد شارتکت هم داره که F10 در اکثر کامپیوترها روی کیبوردش کار میکنه. در غیر از شما سیو اس میگین. با یک نام دیگه کامپیوتر آفیس نباشد، کامپیوتر لب باشد. چی باشد؟ کامپیوتر لب. LAB laboratory انگلیسیش سیز. کامپیوتر لب شد. ایرا سیو گفتیم. ایر چی میگیم؟ سیو. اینال فعلا این کامپیوتر چی شد؟ کامپیوتر لب. شما باید سعی کنید روی صفحه تان روی صفحه سعی کنید یک کامپیوتر آفیس دارین یک کامپیوتر لب دارین. چند دانه فولدر شد؟ 2 از خاطر اینی بعدیش رو ما جور کردیم کامپیوتر لب که از خاطر که سیو اس گفته بودیم. نه یک فایل با یک نام دیگه ذخیره شود. این میریم میگه سیو اس. فهمیده شد؟ نه اگر تانا کنترل اس میگفتیم یک فایل بود که ذخیره شده بود. F10 در اکثر کیبوردها و کار نه F10 در باز جای کار نه که او آف است. این خاموشه. نه او نظر به سیتینگ خود کامپیوتر ربط داره. خب اگر کامپیوتر شما ممکن F10 کار نکرد باز اکثرش کار میده. یا F12 است یا F چند 12. ما امیر کار نیم که کدام از اونا در اینجا کار میکنه. شما سعی کنید خیلی سریع امی سفر ما کلیک کنم. فعلا این کامپیوتر لب است. ما F10 F12